شاید یه جور دیگه دی قصه رو از نو بنویس. یکی بود و یکی نبود، غیر از خدا هیچ کسی نیست. از نردبون آسمون بالا برو ستاره باش، نشون بده که عاشقی، منتظر اشاره باش. خود توی مشکلات این همه دست و پا زدی، قصه نخور مشیعه ای، ما اسم ازم بلدی. غنیمت فرصت آم لحظه ناب بندگی، با قصه ها کنار بیا، مثبت خیلی زندگی. غنیمت فرصت آم لحظه ناب بندگی، با قصه ها کنار بیا، مثبت خیلی زندگی. سلام بر سلام که نام توست ای زیباترین آمان آقای مهربان، ارباب خوبی ها، آقای مهربان، آقا امام حسین علیه السلام. سلام بر حرم غیرت، ارباب آب و ادب، آقای وفا، آقا ابوالفضل عباس علیه السلام. سلام بر بانوی صبر و عیسی، زینت آل الله، زینت پدر، حضرت زینب سلام الله علیها. سلام بر شاهزادگان عالم، فرزندان ارباب خوبی ها، آقا امام حسین علیه السلام. سلام بر حضرت لیلا و شاهزادش که سیرت و صورت از پیامبر برس دارد، و سلام بر حضرت رباب و ماه پارش. سلام بر یاران و حبیبان آقای مهربانی، آقا امام حسین علیه السلام. سلام بر فرشتگان حرم امن عشق، سلام بر اولیا و اوصیا در حضورش. سلام بر کربلا، سلام بر کربلا، سلام بر تربت پاک کربلا، سلام بر بین الحرمین، سلام بر بین الحرمین که خوش جایگاهی دارد میان مهربانی، عشق، وفا. سلام، سلام بر زائران آقا امام حسین علیه السلام. سلام بر خادمان آقای مهربانی، آقا امام حسین علیه السلام. سلام بر آقای احساس، آقای منتظر، آقای تنهایی،
آقا صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف. اميري حسين ونعم الامير سرور فؤادي البشير النذير علي وفاطمة والدا فهل تعلمون له من نظير علي وفاطمة والدا فهل تعلمون له من نظير ز سر رفته هوش و ز سینه دلم به جز حسن تو از همه غافلم چنان زورقی بین توفان نسید به سویت روانم توی ساحلم به این که توی حسن تفسیر عشق یقین دارم و تا ابد قائلم همیشه به هر جا به هر حالتی تو ذکر منی من تو را مایلم کرم کن بیا دست من را بگیر امیری حسینون و نعم الامیر حسینون و نعم الامیر و نعم الامیر سروف و امیر بشیر ندیر وفاطمة والدة تعلمون له من نظير علي وفاطمة والدة تعلمون له من نظير بیا و به من روح ایمان بده بیا بر دل مردم جان بده نگویم چه اما تو ای مهربان هران چه که خواهی بیا آن بده پذیراییم کن به آب فرات و یک جرعه اش را به مهمان بده به بیتوت کردن میانه حرم به این نواگوی و میدان بده تو هستی امیر و شه بی نظیر امیری حسینون و نعم الامیر بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان سلام سلامی به درخشندگی خورشید به زیبایی ماه به زلالی چشمه خدمت شما مهربانان شمایی که الان بیننده شبکه جهانی آقا امام حسین علیه السلام هستید و برنامه مثبت زندگی رو انتخاب کردید برای دیدن از اینکه مهمان خانه های گرم شما هستیم بسیار خوشحالیم و به خودمون میبالیم من اینجا در خدمت شما بزرگواران و همراه همکارانم دست به سینه هستم در ابتدای تمام برنامه ها مخصوصا این برنامه دست بر سینه میذاریم سلام میکنیم به آقامون آقا امام حسین علیه السلام به نیابت شما شما خوبان که الان منتظرید که زائر آقا امام حسین علیه السلام باشید پس دست بر سینه بذارید سرخم کنید تا زائر بشیم خدمت آقا امام حسین و همچنین آقا ابوالفضل عباس علیه السلام بفرمایید صلی الله علیک یا ابا عبدالله آقای خوبی ها ارباب مهربانی سلام بر تو سلام بر تو صلی الله علیک یا ابوالفضل عباس آقای ارباب آب و ادب آقای وفا آقای مهربانم زیارتتون قبول باشه انشالله که این لحظاتتون پر باشه از همه و همه وجودیت موجود این فضا و این مکان و عطر وجودیت
آقا امام حسین علیه السلام در خونه های شما پراکنده باشه. دوستان خوبم، اینجا قوغایی برپاست از فصل بهار، از بهارانه ها، از لحظات زیبا و دلنشینی که میشه توی این مکان تجربه کرد، میشه حسش کرد. در بین الحرمین نشست، در حرم آقا امام حسین علیه السلام نشست، در حرم آقا ابوالفضل عباس علیه السلام نشست و این بهار زیبا رو حس کرد. این نسیم دلنگیز، این نسیمی که این فضا رو پر کرده، این فضایی که پر است از فرشته‌هایی که میاند و میرند تا عاشقانه‌های شما رو، تا عشق‌های شما رو، تا دلگفته‌های شما رو به عرش خدا ببرند. ای کاش اینجا حضور داشتید، که انشالله به زودی حضور پیدا میکنید. الان هم حضور دارید. از اینکه برای ما پیام‌های قشنگتون رو میفرستید، از اینکه مهربانی میکنید، عکس هاتون رو برای ما میفرستید، عکس پدران مادرانتون رو برای ما میفرستید، فیلم برای ما میفرستید و اینکه به فیسبوک ما سر میزنید، اینستاگرام ما رو فالو میکنید، در این حال که روی واتساپ برای ما پیغام های صوتی میذارید، پیامک برای ما بدید، پیامک با اون شماره هایی که زیر نویس میشه برای ما پیامک بفرستید و پیغام های صوتی بذارید که ما در این جا و در این مکان و در این فضا پراکنده بکنیم و با تمام مردم دنیا به اشتراک بذاریم. از اینکه ما رو پذیرفتید و ما مهمان خانه های گرم شما هستیم خوشحالیم. خدای بزرگ، درود فرست بر خود او. خدای بزرگ، درود فرست بر خود او. برترین، تمام و کاملترین، مستمرترین، بیشترین، بلیغترین درودهایی که بر برگزیده ترین خلق خیش نثار می کنی، از آن سلام هایی که نهایت ندارد، که غایت نمی پذیرد، که در حد و حصر نمی گنجد، که هرگز به پایان نمی رسد، از آن سلام ها. خدایا با او علم حق را برافراز و به وسیله او باطل را سرنگون کن. با او اولیای خود را عزت و قدرت و شوکت ببخش و به وسیله او دشمنانت را ذلیل و خوار گردان. خدایا میان ما و او پیوندی برقرار ساز که ما را به همنشینی پیشینیانش بکشاند. و خدایا ما را از دست به دامان بودن به او و سایه نشین بودن به او قرار ده و یاری من کن تا حقوق او را ادا کنیم و در راه اطاعتش بکوشیم و از نافرمانیش بپرهیزیم. خدای مهربان، همه وجود من انتظار است و انتظار عبادت است. برای ما، برای همه عاشقانی که دل باخته مولای من آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه و شریف هستند، عبادت
است، عبادت، و به این عبادت میبالیم. آنچرا که خدمت شما بزرگواران زمزمه کردم بخشهایی از دعای زیبای ندبه و عاشقانه هایی که در لحظه جاری شد. فصل عاشقی، دفتر 55. با کدوم دوربین؟ خیلی خیلی خوش آمدید به مثبت زندگی. دوستان خوبم، اینجا عشق فوران می کند، اینجا سبزه ها و سبزینه ها شکل دیگری دارد، اینجا فضا فضای روحانی و بسیار زیبایی است و ما هر آنچه را که داریم تقدیم شما بزرگواران می‌کنیم از سر عشق است و دلدادگی به شما، به شما مهربانانی که می‌دونم لحظاتتون پر هست از همه خوبی‌ها و مهربانی‌ها. دوستان گرامی، در راستای صحبت‌های مثبت زندگی و حرف‌هایی که باید گفته بشه برای اینکه ما به تعالی برسیم، به خوشبختی برسیم، همه اون خوبی هایی که دلمون میخواد دست پیدا بکنیم، میخوام اینگونه شروع بکنم که بهترین و قشنگترین عادت زندگی هامون این باشه که شکرگزار باشیم. این که در هر لحظه شاکر و سپاسگزار خدای بزرگوار باشیم و خداوند هم نعمت‌های فراوان خودش رو برای ما سرازیر می‌کنه. و وقتی که ما این شکرگزاری رو با تمام وجودمون خالصانه و مخلصانه خدمت آقا
و مهربانمون خدای بزرگ و مهربان ارائه بکنیم، مسلماً خدا هم نگاه ویژه‌ای به ما خواهد داشت. شکرگزاری بکنیم به خاطر که شبهایی که به صبح میرسونیم و صبحهایی رو که به شب میرسونیم. شکرگزاری بکنیم به خاطر دوستانی که داریم و جزء خانواده ما میشن. شکرگزاری بکنیم به خاطر رویاهایی که داریم و به تحقق میرسن. شکرگزاری بکنیم به خاطر پدرانمون، به خاطر مادرانمون، به خاطر فرزندانمون، همسرانمون. شکرگزاری بکنیم که این شکرگزاری ها همش تبدیل میشه به مهربانی، تبدیل میشه به عشق، به دوست داشتن. تجربه کردم، میدونم وقتی از خدای بزرگ شکرگزاری بکنی به خاطر هر آنچه که داری، خداوند یک مهر عجیب و یک مهربانی عجیبی در دلت قرار میده که وصف ناشدنی. به خاطر داشته هامون سپاسگزار باشیم تا خداوند همه آنچه را که ما نداریم رو بهمون هدیه بکنه. یه خورده به این موضوع فکر بکنید. من در خدمتتون هستم. امیرالمومنین تنها کسی بودن که شبانه در بستر آقا رسول الله خوابیدن که جونشون رو فدای آقا رسول الله کنن، به خاطر اینکه دشمنان می‌خواستن شبانه آقا رسول الله رو به شهادت برسونن. آقا امیرالمومنین جانفشانی کردن و در بستر ایشون خوابیدن و وقتی دشمنان وقتی دیدن که آقا امیرالمومنین در بستر آقا رسول الله خوابیدن، خودشون شگفت زده شدن که از این کار آقا امیرالمومنین حیرت زده شدن. بله دوستان خوبم، آیتمی رو که دیدید، فضیلت‌های آقا امیرالمومنین فاروق اعظم، آقا امیرالمومنین علی علیه السلام بود که از زبان شما خوبان، از زبان شما مهربان‌ها گفته شده. چه خوبه که شما هم بزرگواری بکنید و فضیلت‌های آقا امیرالمومنین رو جلوی دوربین‌های موبایلتون حرف بزنید و برای ما بفرستید، روی واتساپ بفرستید، روی ایمیل میتونید بفرستید، روی فیسبوک میتونید بفرستید که ما اینا رو اینجا پخش بکنیم و در این فضا و در این مکان نشون همه مردم دنیا بدیم و به اشتراک بذاریم. اما خوبان من، این که گفتم سپاسگزار باشیم به خاطر این که زندگی کوتاست. چشم بر هم میذاری تمام شده. زندگی حکایت اون یخ فروشیه که توی گرمای تابستان یخهاش رو آورده بود که بفروشه. مدتی گذشت و یخها آب شدند و تمام شدند. کسی پرسید که یخها رو فروختی؟ تمام شد؟ گفت نه، نفروختم، تمام شد. زندگی مثل همون یخیه که زود تمام میشه، زود تمام میشه و ما میبینیم که چی داریم توی کوله وارمون، توی چیزهایی که باید با خودمون حمل میکنیم ببریم. و اگر که
این کوله بار ما خالی باشد که نیست، مسلم نیست. همه شما خوبان مسلم کوله بارهاتون پر از عشق، پر از مهربانی، پر از لطافت، پر از همه خوبی هاست و همه انسانیت هایی که شما تفسیر میکنید مسلم همینطوره. و یادتون نره ما یا آقای مهربانی داریم، یا آقای مهربانی داریم که مطمئنن خودشون فرمودن که من در کنار شما هستم. آقا امیرالمومنین علی علیه السلام فرمودند، خودشون فرمودند که من بر بالین تمام شیعیانم خواهم آمد. و یک روایت قشنگی هم داره، انشالله بماند برای یک موقع دیگری. من برای شما این دوستان خوبم، بعضی جاها، بعضی مکانها، بعضی بوها، بعضی عکسها، بعضی لحظات برای آدم خاطر انگیزن، با آدم دوستشون داره و بهشون عشق میورزه. گاهی شده شما توی خیابون رد شدید و بعد یک بوی خاصی به مشام شما میرسه و این بوی خاص شما رو یاد یه خاطره قشنگ میندازه، یاد یک لحظه قشنگ میندازه، یاد یه لحظه‌ای که دوستش داری. و چقدر خوبه، چقدر خوبه که این عطر در وجود ما هم باشه. یک جمله یادم اومد، بذارین اون جمله رو بگم. همونطور که صدف‌ها صدای دریا رو در خودشون دارند، همونطوری که فلزهای ماهی بوی ماهی رو در خودشون دارند و بوی دریا رو، ای کاش ما انسان‌ها هم عطر انسانیت در وجودمون پراکنده باشه و هر جا که حضور پیدا می‌کنیم بوی انسانیت، بوی مهربانی، بوی عاشقانه هامون فضا رو پر بکنه و آکنده باشه. و چقدر خوبه که ما آدم‌ها این حس و این لحظه و این وجودمون رو به دیگران هم یاد بدیم که این عطر انسانیت رو در همه جا پراکنده بکنن، مثل صدف که صدای دریا رو توی گوشش توش میشه شنید، مثل ماهی، مثل فلزهای ماهی که میشه بوی ماهی و بوی دریا رو حس کرد. یاد بدیم، چه اشکال داره؟ با رفتارهامون میتونیم خیلی چیزها رو به دیگران یاد بدیم. گفتیم سپاسگزار باشیم، زندگی کوتاست، عطر انسانیت رو پراکنده بکنیم. اینا همش در راستای خوشبختیه، اینا همش در راستای اینه که پله های مثبت زندگی رو یکی یکی طی کنیم و به خدای بزرگ و مهربان برسیم. آدم به یک جایی میرسه توی این مراحل رفتن به سوی خداوند، به جایی میرسه که بجز خدا نمیبینه، نمیشنوه، نمیگه. چه خوبه که وجودمون پر باشه از عطر خدا، از وجود خدا، نگاه خدا و ائمه 14 نور مقدس، آقا امام حسین علیه السلام، آقا ابوالفضل عباس علیه السلام. اینها رو پراکنده بکنید که اگر میخواید به خوشبختی ابدی برسید توجه بکنید.
عشق بدی به آقا ابوالفضل عباس علیه السلام، به آقا امام حسین علیه السلام، که اینها خانواده کرمند، اینها خیلی کریمند، اینها سفره‌هاشون بازه. بیاین به همه لحظاتتون رو پر بکنید از عطر وجودی این بزرگواران تا زندگی های شما بشه مثبت زندگی، تا زندگی های شما بشه مثبت زندگی. دوستان خوبم، من یه دوستی دارم اینجا و آمده و روی خیلی از کارهایی که انجام میده یک اسم میذاره و میگه مثبت زندگی من آقا امام حسین علیه السلام. هر دفعه که میخوام بیاد بره حرم بهش میگم کجا میری، میگه میخوام برم مثبت زندگیم رو ببینم، میخوام برم مثبت زندگیم رو ببینم. و این خیلی قشنگه، خیلی قشنگه. دوستان خوبم، میخوام پیام ها و عاشقانه های شما رو بخونم، شمایی که لطف میکنید و برای ما پیغام میفرستید، از اون پیام هایی که به فضای برنامه ما میخوره و حالا درد دل ها و عاشقانه های شما هم هست که محبت میکنید و برای ما میفرستید. اما بعضی از پیام های شما خوبان خیلی قشنگه، یعنی درس زندگیه، درس دلدادگیه. مثل این دوستی که من اسم این دوستمون رو گذاشتم دوست هلندی، چون از هلند برای ما پیغام میفرسته و خداوند هر جا که هست زیر سایه خودش نگرش داره و زیر سایه آقا امام حسین علیه السلام باشه. یک جمله بسیار زیبایی برای من فرستاده این شکلی: آنگاه که غرور کسی را له می کنی، آنگاه که کاخ آرزوهای کسی را ویران می کنی، آنگاه که شمع امید کسی را خاموش می کنی، آنگاه که بنده ای را نادیده می انگاری، آنگاه که حتی گوشت را می بندی تا صدای خرد شدن غرورش را نشنوی، آنگاه که خدا را می بینی و بنده خدا را نادیده می گیری، می خواهم بدانم دستانت را به سوی کدام آسمان دراز می کنی تا برای خوشبختی خودت دعا کنی. خیلی قشنگ. پس بیایم اگه می خواهیم دعاهامون مستجاب بشه، اگه قرار دعاهامون مورد تایید خداوند قرار بگیره، باید خوب باشیم. باید خوب باشیم تا وقتی که دستمون رو به آسمون میبریم خجالت نکشیم، کسی رو اذیت. یاد من باشد نگاهی نکنم کسی را بیازارد، یاد من باشد حرفی نزنم دل کسی را بشکند، یاد من باشد هزار و یک کار نکنم، یاد من باشد. پس اگر میخواییم که دست هامون رو به آسمون دراز بکنیم و از خدای بزرگ و مهربان بخواییم که به ما کمک بکنه، باید دست هامون پاک باشه، دل هامون پاک باشه. مسلم همه شما همینطور هستید. بله، دوست خوبم که از هلند برای ما پیغام فرستادی بسیار سپاسگزارتم. دوست دیگری هم برای من یک پیغام قشنگ دیگری فرستاده بود، اینجوری نوشتن: آقا امام صادق علیه السلام فرمودند، بسیار خوب، آقا امام صادق علیه السلام فرمودند به خداوند امیدوار باش، امیدی که تو را بر انجام معصیتش جرأت نبخشد، و از خداوند بیم داشته باش، بیمی که تو را از رحمتش ناامید نگرداند. همیشه یادتون باشه که وضعیت کنونی شما سرنوشت نهاییتان نیست، روزهای خوب هم خواهند آمد. 917-907-36. دوستان خوبم، بهتره با هم یک گزارش هست، گزارش
بود که من از خیابان شیر و فزه گرفته بودم و رفتیم با دوستان گرفتیم، درخواست شد که دوباره پخش بشه، ما هم دوباره پخش میکنیم و تمام تلاشمونه که گزارش های قشنگتری هم برای شما پخش بکنیم. امروز اومدیم در یکی دیگه از خیابانهای شهر مقدس کربلا. اینجا خیابان شیر و فزه معروفه و این مکانی رو که میبینید مقام شیر و فزه معروف شده. یک قصه بسیار قشنگی داره که من از روی همین نوشته هایی که اینجا هست براتون گزیدش رو جدا میکنم و خدمتتون عرض خواهم کرد. قصه این مقام به این صورته که اینجا اینطوری نوشته: جایی است که فزه خدمتگزار حضرت زهرا سلام الله علیها و شیری که از جسد امام حسین علیه السلام و شهدای کربلا 72 تن بعد از واقعه به مدت 3 روز محافظت کرد. داستان شیر چی بوده؟ داستان شیر اینطوری بوده که زمانی که آقا امیرالمومنین علی علیه السلام از جنگ سیفین باز میگشت، در راه کوفه که از صحرای کربلا میگذشت، یعنی از همینجا میگذشت، با شیری روبرو شد و او سلام کرد، از او پرسید آیا در این سرزمین هستی؟ شیر پاسخ داد بله، و امام علیه السلام به او گفت در واقعه کربلا بر تو واجب است که از جسد پسرم حسین علیه السلام و دیگر شهدا در مقابل سم اسب های دشمنان مراقبت کنی. حالا اینجا رو داشته باشین تا روز عاشورا اتفاق میفته. بعد از اینکه روز عاشورا اتفاق افتاد، اون ملعون عمر ابن سعد دستور میده که حمله بکنید روی اجساد مطهر آقا امام حسین علیه السلام و یارانشون، که این حرف به گوش حضرت زینب سلام الله علیها میرسه. فزه که اون موقع همراهشون بوده، البته اینجا نوشته همراه حضرت زینب سلام الله علیها بوده، رو صدا میکنه، میگه شیری که پدرم آقا امیرالمومنین اینجا باش صحبت کرده رو برو خبرش کن بیاد. اون شیر اینجا بوده، یعنی در این مکان، در این بیشه اینجا بوده، و میاد سراغ این شیر و صداش میکنه. خدمت حضرت زینب سلام الله میرسه و شیر بسیار ناراحت و غمگین و گریان، اینجا نوشته این به این صورت، میاد و از اجساد آقا امام حسین علیه السلام و 72 تن مراقبت و محافظت میکنه تا 3 روز هم اونجا میسته. شما توی مسلمان تعزیه شیر و فزر رو دیدین، مسلمان قصهش رو بارها و بارها شنیدین، و این جاییه که متعلق در کربلا، متعلق به شیر و فزه. فزه یک در حقیقت در هندوستان به دنیا میاد، چون اینجا مردم هند خیلی میان اینجا زیارت میکنن به خاطر فزه، و بعد تو یکی از جنگ ها هدیه داده میشه به آقا رسول الله سلام الله علیه، و بعد آقا رسول الله ایشون رو در ندیمه و خدمتکار حضرت زهرا سلام الله علیها قرار میدن که تا پایان زمانی که حضرت زینب سلام الله علیها در سوریه هم حضور داشتن. الان قبر ایشون در سوریه است. و قبل از اینکه ما اینجا با بیایم به اینجا در خدمت شما باشیم، مردم یه سری از آدم‌هایی که از شهر از کشور هندوستان اومده بودند اینجا بودند، که حالا تصاویرش هست نشونتون خواهیم داد. بله، اینجا هم مقام شیر و فزه. من به نیابت شما دوستان خوب اینجا زیارت میکنم و انشالله که خودتونم قسمتتون بشه تشریف بیارین، در این مکان قرار بگیرید انشالله. در ادامه این خیابان شیر و فزه که در کربلا معروفه، اینجا قدیم ها من سوال کردم، معمولا اطباء بودن، یعنی حکیم های قدیم اینجا میشستن و مردم رو درمان میکردن. حاج آقا سلام علیکم، این خیابون اسمش چیه؟ شیر و فزه. سید و فزه. سید و فزه. بعد قدیم اینجا چه شکلی بوده حاج آقا؟ همین از اول تا حالا همین شکلش. بعد بیشتر چه صنفی کار میکردن اینجا؟ هیچ کسی نبود. اطباء حکیم ها اینجا بودن؟ نه، سید القاسم اینجا بود، حکیم قدیم بود. خود کرد. خدا رحمتش بکنه. خیلی ممنون. بله، چیزی که هست اینه که اینجوری من شنیدم که اینجا هم
اطباء بودن و حکیم ها بودن و این خیابون میخوره به بین الحرمین. حالا انشالله در ادامه میریم و من به شما نشون خواهم داد که به کجا خواهد خورد. در ادامه خیابان شیر و فزه این مغازه های نقره فروشی و محصولاتی که معمولا توی شهرهای زیارتی هست رو میبینید. اینجا ما الان دارم وارد بین الحرمین میشم، خیابان بین الحرمین. بله دوستان خوبم، من از خیابان یا کوچه شیر و فزه خارج شدم و اینجا پشت سر من همونطور که میبینید حرم و بارگاه آقا امام حسین علیه السلام هست و روبروی من حرم و بارگاه آقا ابوالفضل عباس علیه السلام. من به نیابت از شما سرخم میکنم، دست بر سینه میذارم و سلام میدم به این ارباب های بزرگ. صلی الله علیک یا ابوالفضل عباس، صلی الله علیک یا ابا عبدالله. حالا انشالله این خیابان شیر و فزه رو بهتون معرفی کردم، جاهای دیگر این شهر کربلا رو و بین الحرمین رو، اطراف بین الحرمین رو هم خدمت شما معرفی خواهم کرد. یا علی. امیدوارم که از این گزارش لذت برده باشید. آقا امیرالمومنین علی علیه السلام می‌فرمایند مراقب افکارت باش که گفتارت می‌شود، مراقب گفتارت باش که رفتارت می‌شود، مراقب رفتارت باش که عادتت می‌شود، مراقب عادتت باش که شخصیتت می‌شود، مراقب شخصیتت باش که سرنوشتت می‌شود. دلی را نشکن شاید خانه خدا باشد، دلی را نشکن شاید خانه خدا باشد. کسی را تحقیر مکن شاید محبوب خدا باشد، کسی را تحقیر مکن شاید محبوب خدا باشد. از کمکی دریغ مکن شاید کلید بهشت باشد، از کمکی دریغ مکن شاید کلید بهشت باشد. هنگام نماز اول وقت حاضر شو شاید آخرین دیدارت در زمین با خدا باشد. خیلی زیبا گفتن آقا امیران، خیلی زیبا گفتن. اینو یه دوستی برای ما فرستادن، 938-425 شماره آخرش 25. دوست دیگری اینگونی نوشتن: سلام ارباب خوبم، یا امام حسین شما رو به آبروی برادرتون حضرت عباس قسم میدم، همه رو حاجت روا کن، یه نظری هم به ما و زندگیم بنداز، مادرم رو شفا بده، به جان مادرتون فاطمه زهرا التماس دعا. شماره شون بود 935-147 دو شماره آخرش 54. شماره 938-724 دو شماره آخر 68 اینگونه نوشتن: سلام آقا، من دلم برای حرم تنگ شده، دوست دارم که هرچه زودتر انشاءالله بتونم بیام حرم آقا امام حسین علیه السلام. 933-903 دو شماره آخرش 90 اینگونه نوشتن: یک شعر قشنگ، یا حالا گفتن که به بچه هامون اینطوری یاد بدیم، به جای اینکه شعرهای دیگر رو یاد بدیم اینا رو یاد بدیم. یه دل دارم حیدری عاشق مولا علیه، من این دلو نداشتم از تو بهشت برداشتم، خدا به هم عیدی داد عشق مولا علی داد. دوست دیگری اینطوری 912-525-54 دو شماره آخرش: سلام یا امام حسین، خیلی دلم گرفته و هوای حرم تو کردم، آقا بطلب که دوباره بیام پابوست. ارباب، با آمدنم به آنجا دلتنگیم رفت میشه، یا قمر بنی هاشم یه نگاهی بنداز، انشالله که قسمتتون بشه بیاین حرم آقا امام حسین. 938-708 دو شماره آخرش 09: السلام علیک یا ابا عبدالله الحسین. دوست دیگری برای ما با شماره 935-299 دو شماره آخرش 34
سلام فرستادن برای آقامون، آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام، و چند تا عکس هم برای ما فرستادن. دوست دیگری از شماره 937-603، دو شماره آخرش 36، اینطوری نوشتن: سلام، شما را به خدا، حالا که به اهل بیت نزدیک هستید برای منم دعا کنید، مشکل بزرگی دارم. فاطمه هستم از بوشهر. من اکثر وقتم رو با شبکه امام حسین میگذرونم، شما رو به خدا برای ما هم دعا کنید. مشکل بزرگی دارم، آرزو دارم قبل از مرگم یک بار گنبد امام حسین و حضرت ابوالفضل را ببینم. انشالله که قسمتتون بشه و در این فضا و در این مکان قرار بگیرید. 913-148 دو شماره آخرش 37 این گونه نوشتن: این روزها بی مهدی باران هم بوی تشنگی میدهد. اللهم عجل ولیک الفرج، و حق را با باطل نیامیزید و حقیقت را با این که میدانید کتمان نکنید. سوره مبارکه بقره آیه شریفه 42. یک بار دیگه این آیه زیبا رو میخوانم که بسیار زیباست: و حق را با باطل نیامیزید و حقیقت را با این که میدانید کتمان نکنید. سوره مبارکه بقره آیه شریفه 42. خدمت شما خوبان، 937-825 و شماره آخرش 86 اینگونه نوشتن: سلام بر بانوی صبر و ایثار حضرت زینب سلام الله علیها، یا مولا حسین ادرکنی. یک شماره 2031-684-1567 فکر میکنم از اروپا هستش، برای آقا امام حسین سلام فرستادن و یه درخواستی هم از ما داشتن که انشالله چشم بتونیم حتما انجام میدیم. 935-147 و شماره آخرش 54: سلام ارباب خوبم، یا امام حسین کمکم کن. دو شماره دیگری 917-378-89: سلام بر حسین، سلام بر آقا ابوالفضل عباس. خب بسیار خوب، تایم نداریم، بریم مثبت‌های زندگی شما رو ببینیم، برگردیم در خدمتتون هستم. خیلی خیلی خوش آمدید به مثبت زندگی دوستان خوبم. مثبت های زندگی شما که پخش میشه، که فرزندان شما بزرگواران هستن، کنار این مثبت ها یک روایت و یک حدیث و یک کلام نورانی هم هست. خواهش میکنم دقت بکنید به این کلماتی که اینا هم زندگی هستن، اینا هم مطالبی هستن که به درد ما میخورن بابت این که بتونیم فرزندانمون رو تربیت بکنیم. و بیایم توجه بکنیم به این کلمات، به این کلامهای نور، که اینها برای ما چیده شده تا زندگیهای قشنگی داشته باشیم. و اما اثار که دستم میگیرم، مسلمن شما میدونید میخواییم پیرغلام امشب رو معرفی بکنیم. بله، لطف میکنی و عکس پیرغلام امشب رو نشون میدید سید محمد جان؟ بله، خادم الحسین علیه السلام مرحوم حاج سید مهدی
احمدی، خداوند روحش رو قرین رحمت و مهربانی خودش بکنه و با آقا امام حسین علیه السلام محشورش بکنه. هم این پیر غلام رو و همه پیر غلام های آقا امام حسین علیه السلام رو، و این که برای ما بفرستید عکس پدران مادران و خودتون فرزندانتون رو بفرستید تا در این مکان و در این فضا پخشش بکنیم. به صلواتی میفرستیم برای روح همه رفتگان. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. فردا شب انشالله برنامه قشنگی برای شما تهیه کردیم، حتما ببینید. دوستتون داریم، دعامون کنید. یا علی مدد. غیر از خدا هیچ کسی نیست، از نردبون آسمون بالا برو ستاره باش، نشون بده که عاشقی، منتظر اشاره باش. خود توی مشکلات این همه دست و پا زدی، قصه نخور مشیعه ای، ما اسم اعظم بلدی. غنیمت فرصت آم لحظه ناب بندگی، با قصه ها کنار بیا، مثبت خیلی زندگی. غنیمت فرصت آم لحظه ناب بندگی، با قصه ها کنار بیا، مثبت خیلی زندگی.